به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. بازم آمدیم سری شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. گفتار 67. داستان آمدن زال با نامه سام به نزد منوچهر. کنون گوش کن رفتن و کار زال، که شد ز منوچهر فرخنده فال. چو آگاهی آمد سوی شهریار، که آمد ز ره زال سام سوار. پذیره شدندش همه سرکشان، که بودند در پادشاهی نشان. چو آمد به نزدیک بارگاه، سبک نزد شاهش گشادند راه. چو نزدیک تخت اندر آمد زمین، ببوسید و بر شاه کرد آفرین. زمان همه داشت بر خاک روی، بدو داد دل شاه آزرم جوی. بفرمود تا رویش از خاک خشک، ستردند و بر وی ببردند مشک. بیامد بری تخت شاه ارجمند، بپرسید از او شهریاری بلند. که چون بودی ای پهلوان زاده مرد، بدین راه دشواری با باد و گرد. به فر تو گفتا همه بهتریست، ابا تو همه رنج را میشگریست. از او بیستدان نامه پهلوان، بخندید و شد شاد روشن روان. چو برخواند پاسخ چنین داد باز، که رنجم فزودی به دل بر دراز. ولیکن بدین نامه دلپذیر، که بنویشت با درد دل سام پیر. اگرچه دلم گشت از این بس دژم، برانم نه اندیشم از بیش و کم. برارم بسازم همه کام تو، که این است فرجام و انجام تو. تو یک چند می باش نزدم به پای، که تا من به کارت زنم نیک رای. ببردند حالی گران خوان زر، شهنشاه بنشست با زال زر. بفرمود تا نامداران همه، نشستند بر خوان شاه رمه. چو از خوان خسرو بپرداختند، به تخت دیگر جای می ساختند. چو می خورده شد نامور پور سام، نشست از بری اسب زرین ستام. برفت و بپیمود بالای شب، پراندیشه دل پر ز گفتار لب. بیامد به شبگیر بسته کمر، به پیش منوچهر با زیب و فر. بر او آفرین کرد شاه جهان، چو برگشت بیستودش اندر نهان. بفرمود تا موبدان و ردان، ستاره شناسان و هم بخردان. کنند انجمن پیش تختی بلند، ز کار سپهری پژوهش کنند. برفتند و بردند رنج دراز، که تا با ستاره چه یابند راز. 3 روز اندر آن کارشان شد درنگ، برفتند با زنج هندی به جنگ. زبان برگشادند بر شهریار، که کرده ایم با چرخ گردان شمار. چنین آمد از رای اختر پدید، که این آب روشن بخواهد دمید. اگر این دخت مهراب و از پور سام، گوی پرمنیش زاید نیک نام. بود زندگانیش بسیار مر، همش زور باشد همش نام و فر. همه زهر باشد همش مغز و یال، بر رزم و بوزمش نباشد همال. کجا باره او کند موی تر، شود خشک هم رزم او را جگر. عقاب از بری ترگ او نگذرد، سران و مهان را به کس نشمرد. یکی بورز بالا بود زورمند، همه شیر گیرد به خم کمند. بر آتش یکی گور بریان کند، هوا را به شمشیر گریان کند. کمر بسته شهریاران بود، به ایران پناهی سواران بود. چنین گفت پس
شاه گردن فراز، کین هر چه گفتید داره راز.